چطوری؟ امروز قرار بریم تو اینستا بهترین ویدیوهای هنری اینستا رو پیدا کنیم، بهشون امتیاز بدیم و مهمتر از همه ازشون یه چیزی یاد بگیریم. پس اگه خیاطی طراحی میکنید و به اینجور کار علاقه دارید این ویدیو رو حتما تا آخر ببینید. Let's go. That one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. وای بچه ها اینو حتما امتحان کنید، واقعا واسه مبتدیا عالیه. واو بیوتیفول. خب پشما، وای دیگه راحت در از این نمیشه. اولین پسر ایرانی که من واقعا تحسینش میکنم. بیگ فن. I don't like where this is going. حاجی این عربه هم خیلی خوبه. Mas não vai ficar plasto, bize kalsisi paparte. Lepo, یک آخرش که من خوشبخت کردیش میشه. پشما اوه خوشم اومد. من اینو میپوشم. آره اولش من برای مسخره بازی این تیپو زدم ولی عکسایی که گرفته شد خدا وکیلی تیپش خاص نبود. اوه اگه شلواری داداشتون رو میخواید بپوشید ولی دیدین گشاده اینجوری تنگش کنید. Women. What is he doing? He's beginning to believe. تنگش کرد. یعنی اگه واقعا راست باشه ببین من یه بار درست کردم اصلا نشد، خراب بگاه رفت، نمیدونم حالا خراب. Sometimes may be good, sometimes may be shit. دوستان زمستان نزدیک است. I'm gonna come. واو ولی فکر میکنم فقط رو خودشون قشنگ باشه، اگه ما بپوشیم ان میشیم. مشکل داری بی‌ناموس، ما داریم زحمت میکشیم. خب با شیشه میخواد چیکار کنه؟ برو پشما، من فکر نمی‌کردم از این آینه واسه فروش باشه ولی اگه بخوای درست کنی با سیدی هم میشه. اینو خب من پیج نه یوتیوب این آقا رو دیده بودم، خیلی کارای خفنی داشت، خیلی کاراش خفن. حتی یه بار لیسا رو درست کرد، اینقدر که تمیز و با جزئیات و با دقت کار میکنه عاشق کاراش میشی. اصلا عروسکاش دافن داف. این جدیده. ای کثیف شد. نه چسب زده، آسم نبود. Do me a favor please. Get out of here. مثل اون نقاشی که با قهوه میکشن. چه باحال شد. خوشم اومد. سلام، امروز میخوام با این نخای مکشم بافی یه لباس درست کنم. خب اینجا دارم به اندازه دلخواهی که یقم میخوام باشه خوشگله. نخو اندازه میزنم و یه دونه گره میزنم. اینجا وصل کردم به یه چوب لباسی، حالا دور تا دورشو دوباره بهش نخ اضافه کردم. حالا نمیدونم اسم این گره چیه ولی فکر کنم همتون بلدید. اینجا هم که دیگه دارم خوشحالی میکنم باهاش.
خیلی ذوقشو داشتم اینجا. خوشحالی بسته. از اینجا به بعد دیگه فقط باید اینجوری هفته هشت گره بزنیم. خب نمیدونم چجوری بعد این گره رو بهتون یاد بدم، ولی کل این لباس فقط همین گره است. اینم نتیجه کار. امیدوارم که این لباسو شما هم دوستش داشته باشید. ماچ بهتون. خدا نگهدار. این نقاش حرفه اینجوریه. چجوریه؟ من عاشق این ویدیو. عالی عالی. خب ببینیم چی بشه. پشمام چه خوشگله. ولی آقا یه بار دیگه نگاه کنی. خب چقدر شبیه خودش شد. اصلا چشماش که خودشه. اگه میخواید پارچه کشی بدوزید این ویدیو رو تا آخر ببینید. خب چسبون. مشکل همیشگی من. حالا ببینم واقعا میشه. آره دیگه پاپا که پس اینجوری رو مروارید میزنن. چیه؟ میخواد کیف طراحی کنم. یا خدا شونه ها رو یه بار دیگه ببینیم. خب چیکار میخوایی بکنی داداشم؟ لباس اوه طراحی لباس با ریمه. تازه چه با جزئیات اینجاشو کشید. خب دارم کدام تانش کنم. دیدین؟ خیلی خوب شد. ولی اگه من بودم یه چند تا نگین بهش اضافه میکردم. این چیه؟ آقا از این راست میگه یعنی تو تابستون گرمتون شد اینجوری نکنید. این دستگاه براتون اینجوری میکنه. فقط قیافه مرده. اون نابغه‌ای که اینو ساخته. Think about this. I love it. What about this? I love it more. یعنی اگه این لباسو خودش درست کرده باشه واقعا دمش کرد. خب Let's go. Boom. Would you like me to introduce you? I am. آلستار میخواد پاره کنه فکر کنم. آلستار 3 میلیونی. ولی خوشگل شد. میارزید. بابای تکسه. واقعا دمش کرد. Oh my goodness. Julie. لباس که مام بزرگش طراحی کرده رو دوخته. پشما چقدر خوبه. Yeah, you always amaze me that you hit it right on the head because that is the kind of color combination I had in mind. And I like what you chose as your... تازه طراحی مام بزرگی چقدر قشنگ بود. When you decide to try one of these, you seem to really get the gist of what I was trying to do.
And I thank you for that. You've given me something very special. You picked up on the very center thing that I have in here. I like the fact that you added a little extra on the rose thing. Want to do a... اوه پشتش هم روز گذاشته بود. Oh, you put a rose in the back as well. That's beautiful. Oh, honey. فقط جوری که ازش تعریف میکرد. کاش ما یکی تو زندگیمون داشتیم که جوری از اون تعریف. آرستاره؟ میدونم میخواد چیکار کنه. واو واو واو. Go make something. پشمان همه شد با دوخت. وای میدونی چقدر وقت میبره این کار؟ دمت گرم، واقعا دمت گرم. خیلی دوست دارم بدونم چقدر روش کار کرده. واو. خب این از ویدیوهای اینستا. امیدوارم که چیز جدیدی از این ویدیو یاد گرفته باشید. اینستای من این پایین میاد، دوست داشتید فالو کنید. من عکسامو اونجا پست میکنم براتون. حالا که چیز مهمی باشه ولی خب دیگه گفتم. و کانالمو هم سابسکرایب کنید که ویدیو جدیدمو از دست ندید. به ویدیوهای دیگه هم سر بزنید، شاید خوشتون اومد. راستی صحبت از ویدیو جدید شد. من یه ایده خفن داشتم که برم مینی چت لباس زباله‌ایمو بپوشم برم مینی چت ها ببینم ریاکشن مردم چیه، که مطمئنم خیلی جالب و خنده داره. پس اگه که دوست دارید اون ویدیو رو بگیرم، اگه مثلا من ذوق زدید، من برم اون ویدیو رو هم براتون بگیرم. حتما تو کامنت ها بریم بگید. پس تا ویدیو دیگر